بچه رفتم کربلا، رسیدیم ساعت مثلا 9 شب. به خانومم گفتم بلند شو بریم حرم. من اصلا جون ندارم باید بخوابم، نماز صبح میام. گفتم پس من با دخترم میرم حرم. گفت اومدم حرم، رفتم بیرون حرمه، دیدم یه جعده دارن سینه میزنن و یکی میخونه، جمعیتی هم جمع شده بود. خودم دیدم دخترم نیست. بعد میدویدم تو بین الحرمین این ور، رفتم حرم مراسل، میومدم بیرون حرم ابوالفضل، هی دویدم یه چند باری رفتم حرم ابوالفضل. عصبی شدم. دستت درد نکنه با این مهمون نوازی در بازشم. من کجا دنبال دخترم بگردم؟ گریه میکردم با ابوالفضل گفت دیگه. گفتم چیکار کنم؟ برم خونه بزنم من بگم بیام دوتایی بگردیم دنبالش. رفتم هتلمون، در رو وا کردم، دیدم دخترم کنار خانومم خوابه. خانومم بلند شد گفت چی بود بچه رو؟ من دوست شوهرتونم، بچه رو بگیرید تا بیاد. هیچی نگفتم. فردا جاشه میادیم حرم، دخترم کشتم. گفتم بابا، گفتم شب کی تو رو آورد خونه؟ گفت بابا یه آقا مهربونه اومد با دخترم عبای منو بگیر دنبال من بیاد. گفتم آقا دستتو با دست ندارم، برو به بابات بگو ما بعد از رقیه نمیذاریم کسی گم بشه. برو به بابات بگو ما از گم شدن بچه خاطره خوبی